به روزگار پهلوی که روزگار شکفتن است و خانه رفتن، به روزگار پهلوی که هر روزمان یک نوروز است، به روزگار پهلوی که روشن است از امواج خزر تا دهانه هرمز، سخن نگوییم از تاریکی ها که گفتند سخن گستران این سرزمین، یاد شب در حضرت خورشید شرط ادب نیست. جمشید خورشید ایران بود، خداوند بزرگ روشنایی ها را به او سپرد. چندین هزاره در آتش دل سوختیم تا پیشا پیش عروسان اندیشه انسان مشعل‌های همیشه روشن برافروختیم. ما فرزندان ایران و مشعلدار تمدن انسان